قبل از هر چیزی بریم سراغ معنی کلمه. ایکسبو معادل کلمه کراسبو در انگلیسیه و کراسبو ترجمه فارسیش میشه زوبین، اون تیرکم تفنگی‌ها که توی فیلم قدیمی خارجی میبینیم. همونطور که از اسم و ظاهرش پیداست باید انتظار یه ماشین پرشتاب، سریع و تند و تیز داشته باشیم که همینطور هم هست. به عنوان مثال شتاب 4 ثانیه و این خیلی خوبه. ولی بخوام قبل از این که مشخصات فنیشو بیشتر باز بکنم بریم سراغ داستان ورودش به ایران. برای شروع داستان باید برگردیم به سال 1392، درست 10 سال پیش، معادل سال 2013. توی اون سال یک سری اخبار و شایعاتی اومده بود که البته حقیقت داشت، اینکه قرار بود از سال بعدش خودروهای بالای حجم موتور 2500 سی سی وارداتش ممنوع بشه و خودروی لوکس حساب بشه. خب اگه ببینیم هم الان توی بازار اکثر ماشین های خوبمون که به عنوان یک ماشین توی کلاس جهانی میشه ازش به عنوان یک ماشین خوب یاد کرد، مثل عمده پورش ها، مازراتی ها و حالا لنکروز، پرادو و حالا ماشین های میدرنج خوبی حساب میشن، همشون تا سال 2013 اومدن توی ایران و بعد از اون دیگه ما این ماشین ها رو نداریم، یا یکی دو مورد خیلی تک و توک داریم، اونم حالا یا پلاک سفارت بوده یا حالا داستانهای خاص خودش. پس سال 1392 آخرین سالی بود که داشت ماشین های خوب وارد میشد به ایران. هر کسی سعی میکرد که بهترین گزینه‌های خودش رو بیاره. به عنوان مثال تا قبل از اون ما لکسوس الیکس نداشتیم خیلی زیاد، ولی در سال 2013 ما شاهد واردات لکسوس الیکس به حجم بالا بود، یعنی تعداد خیلی زیاد. خب کویر موتور هم از این قاعده مستثنا نبود، دنبال یه چیزی بود که یه برگه برنده‌ای باشه برای خودش و اون برگه برنده خیلی خاص باشه و بتونه فروش و سود خیلی خوبی داشته باشه ازش. برای همین رفت سراغ KTM شریک تجاریش و یک ماشین عجیب غریب به اسم ایکسبو رو وارد کرد. KTM ایکسبو تا اون موقع فقط 3 مدل داشت. نسخه اول اون KTM ایکسبو R، نسخه دوم KTM ایکسبو RR و نسخه سوم اون که اومد توی ایران KTM ایکسبو GT، که بخوام تفاوت اینا رو بهتون بگم همشون روی پلتفرم همون ایکسبو R هستن، یعنی پلتفرم بیس همون آره. نسخه RR تنها تفاوتی که داریم که مشخصات فنیش قوی تره، ترمزاش تقویت شده دیگه، لاستیکاشو عوض کردن و بیشتر سبک سازی کردن توی نسخه RR نسبت به R. توی نسخه GT میبینیم که تفاوت‌های ظاهری بیشتری دارن. به عنوان مثال اینه که ایکسبو R و RR شیشه جلو ندارن، یک خودروی بدون شیشه و تو کلاس بدنه ماشین مخصوص پیست هستن اینا و خب شیشه جلو ندارن. ولی ایکسبو GT یک شیشه کروی داره که از جلو تا کناره های بدنه ماشین کشیده شده و همونم به عنوان درش داره استفاده میشه. و نسخه GT اومد توی ایران، تا سالها میگفتن که قراره این ماشین پلاک موتورسیکلت دریافت بکنه، چون که جزء وسیله‌های نقلیه موتوری 4 چرخ سبک محسوب میشه. مثلا می‌خواستن یه برخوردی باش داشته باشن مثل ATV یا باگی هایی که وارد شد تو ایران، می‌خواستن مثل اونها بتونن فقط این ماشین پلاک بگیره که بیاد توی شهر. شایعه این بود که پلاک موتور قرار دریافت بکنه، ولی خب موفق نشد و هنوزم که هنوز بعد از گذشت 10 سال این ماشین هنوز پلاک نشده و صحبتایی بود چند سال اخیر که ممکنه پلاک ملی هم بتونه دریافت بکنه، ولی هنوز خبری نیست. از وقتی که ماشین وارد شد به ایران توی یکی دو تا نمایشگاه و میتینگ این ماشین دیده شد که با خودروبر می اومد و با خودروبر میرفت، ولی دیگه از دیده ها پنهان شد تا سال 1397. توی سال 1397 گالری 8 که
یکی از نمایشگاه‌های کلاسیک و خودروهای خاص بود تو خیابون سهروردی. این ماشین رو توی گالری خودش گذاشت و توی نمایشگاهش توی ویترین جزو ماشین اول بود و باز هم از گالری 8 غیب شد. فهم بهتون بگم که حضور این ماشین کجاها بوده و از چه نشونهایی میشه فهمید این ماشین هنوز توی ایران هست. اینم از این داستان واردات و ورودش به ایران و حضورش تا الان بوده. ولی بخوام اصلا کلن KTM ایکسپو رو بهتون معرفی کنم. KTM ایکسپو اولین بار تو سال 2008 توی نمایشگاه خودروی ژنو رونمایی شد. نکته ای که هست اینه که این ماشین شاسیش و بدنش یک پارچه است و از جنس فیبر کربونه و این ماشین با همکاری شرکت آودی تولید شده و موتور این ماشین واسه کمپانی آودیه که یک موتور 2 لیتری 4 سیلندر با توان تولید 285 اسب بخار قدرت. 0 تا 100 4.1 ثانیه و نسخه RR 3.8 ثانیه است که من به صورت میانگین به شما گفتم 4 ثانیه و تاپ اسپیدی که برای این ماشین ثبت شده 231 کیلومتر بر ساعته. ایکسپو از سال 2008 تا سال 2013 4 نسخه بیشتر عرضه نکرد. ایکسپو آر، ایکسپو RR، ایکسپو GT که وارد شد به ایران همون یه نسخه و ایکسپو GT4 که تفاوت ظاهری و مشخصات فنی خیلی عجیب غریبی داره. این ماشین یک چیزی که بهش اضافه شد اینه که یک کابین سقف‌دار و عملاً اتاق داره این ماشین و توی پیست برای مسابقات GT این ماشین شرکت کرد و خودروی تحسین شده توسط جرمی کلارکسون منتقد بزرگ خودرویی بریتانیا است. این اتاق اولیه ایکسپو بود و از سال 2013-14 دیگه این ماشین تولید نشد تا سال 2020. سال 2020 نسخه جدید ایکسپو عرضه شد که تا امروز 3 نسخه ازش اومده: ایکسپو GTX، ایکسپو G2R و ایکسپو GTX R که اون دوتای اول توی سال 2020 معرفی شدن و GTX R هم مدل 2023 هست که تغییرات فنی دارن صرفا، یعنی ظاهرشون همشون شبیه همه و یک ظاهر عجیب غریب خشن، بدنه فول فیبر کربن، کابینی که در و سقف داره ولی در و سقف همه چی به هم متصله و به صورت برقی این در باز میشه و کپسولی بسته میشه و شما توی کابین قرار میگیریم و هیچ در لولایی وجود نداره که بخوایم پیاده بشین. باید سقف ماشین کامل باز بشه و شما از ماشین پیاده بشین. ایکسپو فارغ از مشخصات فنی خیلی جذابش بیشتر به خاطر ظاهر عجیب غریبش و وزن خیلی کمش جذاب شد برای همه مردم دنیا و به چشم اومد. به خاطر همین ظاهر جذاب خیلی از بازی‌های کامپیوتری خودرویی این ماشین رو توی بازی‌های خودشون استفاده کردن. ایکسپو قدیمی توی بازی ریال ریسینگ، فورزای 7، گرند توریسمو، پروژکت کارز 2 و دکرو 2 استفاده شد. ایکسپو اتاق جدید توی بازی‌های آسفالت 8 یا همون ایربورن، پروژکت کارز 2، فورزای 4، آسفالت 9، لجند هم حضور داشت. با همه این مشخصات خفن این ماشین ولی هیچ وقت نتونست KTM یک خودروی درست و استاندارد شهری رو تولید بکنه و هیچ وقت هم قصد این موضوع رو نداشت، چون که این ماشین یک کمپانی موتورسیکلت سازیه و توی زمینه خودرو خیلی فعالیت نداره و بابت ساخت همین خودرو هم تا حالا کلی هزینه رو دستش گذاشته و مجبور شده با شرکت‌های خودروسازی همکاری بکنه که این یه امتیاز خوب برای کمپانی نیست. ولی با این تفاصیلی که عرض کردم خدمتتون، ایکسپو جدید یه مقدار ظاهر خودرویی بیشتری پیدا کرده و سعی کرده که بتونه توی شهر جا باز بکنه و جزو ماشین‌های محبوب بشه. این از داستان عجیب ترین ماشین ایران. حالا اگه از مشخصات این فیلم خوشتون اومد یا کلا اصلا به ماشین علاقه دارین، حتما کانال من رو سابسکرایب کنین و از ما حمایت کنین. خیلی ممنونم ازتون. روز خوبی داشته باشین.